تا حالا به جدایی یا طلاق تو رابطه عاطفیتون فکر کردید؟ به نظر شما چی میشه که ما که روزهای اول آشنایی همدیگه رو خوب میفهمیم، بعد از یه مدت انگار زبون همدیگه رو متوجه نمیشیم؟ چطور میشه؟ چگونه رابطه پیش میره که منتهی به شکست یا جدایی میشه؟ دیدید تو آینه بغل ماشین نوشته اجسام از آنچه شما میبینید به شما نزدیکترن؟ من احساسم اینه که تو بعضی از زندگی‌ها طلاق و جدایی هم از اون چیزی که ما فکر میکنیم به ما نزدیکتره. نزدیکتره مگه اینکه حواسمون باشه. حواسمون به چی باشه؟ به رابطمون. برای اینکه مراقب رابطمون باشیم و حواسمون بهش باشه، من پیشنهاد میکنم 2 تا کار رو حتما انجام بدیم. یکی این که نشونه‌های خطرناک زندگی رو بشناسیم. یه نشونه‌های مشخصی داره و علم اونا رو ثابت کرده. 2 اینکه یه سری مهارت‌های لازم رو برای زندگی زناشویی یا زندگی مشترک کسب کنیم. من ناهید حاج مقصودی هستم. اینجا کانال روانشناسی همراز هستش و تو این ویدیو میخوام نشونه‌های خطرناک زندگی زناشویی رو بگم. اگه رابطه عاطفیتون براتون مهمه این ویدیو رو ببینید. پروفسور گاتمن با بیش از 40 سال سابقه تحقیق و مشاوره در زمینه زوج یا کاپل تراپی میگه اگه 4 تا نشونه تو رابطه عاطفیتون باشه اون رابطه خطرناکه. این 4 تا نشونه یکیش انتقاد کردنه، یکیش تحقیر یا توهین کردنه، یکیش عدم مسئولیت پذیری و آخریش سکوت یا اجتناب از گفتگو کردن هستش یا قهر کردن هستش. پروفسور گاتمن میگه که این نشونه‌های خطرناک معمولاً توی بحث و گفتگو خودشون رو نشون میدن. چون میدونید که یه زندگی نرمال و عادی زندگی بدون تنش و بدون گفتگو نیستش. پس ما یه بحثایی، یه ناراحتی‌های، یه تعارضای کوچولویی خیلی طبیعیه که داشته باشیم. سر این موضوعها شروع میکنیم با هم به صحبت کردن. گاهی وقتا گفتگو تبدیل به بحث میشه. پروفسور میگه استارتش از مدل بحث کردن میخوره. اگه شما توی گفتگوها یا بحثها شروع تند و خشن و گزنده‌ای داشته باشید که میشه انتقاد کردن، بقیه مراحل پشت سر هم میان. مثال میزنم خدمتتون. وقتی که آقایی میاد خونه و با یه آشپزخونه نامرتب یا یه خونه بی‌نظم روبرو میشه و شروع میکنه هر روز انتقاد کردن بدون اینکه توجه کنه به علت احتمالی. آیا همسرم درگیری‌های شغلی داره؟ آیا بچه کوچیک زیر 5-6 سال توی خونه هست؟ یا خانومم مشکلات روحی یا روانی داره، شاید افسردگی داره، احساس عدم درک شدن یا هر چیز دیگه ای. پس بدون اینکه به علت توجه بکنن هر دو و بخوان حلش بکنن، آقا شروع میکنه به انتقاد کردن هر روزه. در مقابل این انتقاد خانمش هم شروع میکنه به تحقیر و توهین، چون که احساس میکنه که درک نشده. معمولا هم این رو بگم خدمتتون که توی انتقاد ما برچسب میزنیم. مثلا آقا نمیگه که چی شده که خونه نامرتبه، سوال نمیکنه، پرسشگر نیست، لیبل میزنه، میگه که خیلی شلخته ای، خیلی بی‌نظمی، مسئولیت پذیر نیستی، به زندگی اهمیت نمیدی. اینا لیبله. اینا انتقاد تند و گزنده‌ایه که پروفسور میگفت، شروع خشنیه که پروفسور پیش بینی میکنه. اینا باعث میشه که خانومم شروع کنه به تحقیر و توهین، چون اونم تحقیر و توهین شده. پس آخرش ما به 2 جا میرسیم. یا تعارض شدید میشه چون همدیگر درک نکردیم و این مسیر که میتونست یک گفتگو باشه و همدیگر رو درک بکنیم، به خاطر عدم درک شرایط همدیگه تبدیل به تعارض شدید میشه. یا اینکه دقیقاً میشه صحبت پروفسور، یعنی اینکه میرسیم به آخرین مرحله. یکی از همسران تصمیم میگیره که سکوت کنه و عقب نشینی کنه، یعنی دیگه حرف نمیزنه، قهر میکنه. اگه همسرش شروع میکنه به انتقاد کردن، میره توی اتاق، از توی اتاق هم سعی میکنه نشنوه. خب اتفاقی که میفته یا طلاق عاطفیه، یعنی اینکه ما 2 تا همخونه ایم، خیلی دیگه کاری با هم دیگه نداریم، از هم فاصله عاطفیمون، فیزیکی و عاطفیمون روز به روز بیشتر میشه.
یا اینکه اصلا واقعا منجر به طلاق میشه. یعنی از نظر هم فیزیکی هم روحی روانی ما تصمیم میگیریم یه روزی که از هم جدا بشیم. قبول کنیم در برابر انتقادهای مداوم، قضاوتهای مداوم، چشم قره ها، سکوتهای معنادار، خیلی سخته که سکوت بکنیم یا ما بتونیم به تنهایی مسیر رو به سمت گفتگوی سالم و هدفمند پیش ببریم. پس نیاز هستش که هر کدوم از ما منتظر این که طرف مقابل درکمون بکنه نباشیم. چقدر من درک میکنم همسرم رو. اگه دنبال این جمله باشیم به اون 4 نشونه‌ای که پروفسور گفته دیرتر میرسیم یا نخواهیم رسید. خب حالا شاید این سوال براتون پیش بیاد که پس چجوری به همدیگه نقاط ضعفمون رو بگیم، چجوری انتقادهامون رو به همدیگه انتقال بدیم. چون میدونیم ما دنبال یه زندگی افسانه‌ای و تخیلی نیستیم که همه چی گل و بلبله. تو زندگی طبیعی و نرمال تعارض هم پیش میاد. ولی عرض کردم قراره که مهارت گفتگو رو ما داشته باشیم با هم. پیشنهادی که بازم دانشمندا با تحقیقات فراوون بهش رسیدن و میگن این هستش که ما میتونیم و اصلا رابطه مشترک نیاز داره که از همدیگه انتقاد بکنیم. ولی باید به چند تا نکته توجه بکنیم. مثلا لحن ما موقع انتقاد خیلی مهم هستش. آیا لحنمون دوستانه است؟ نکته دیگه که خیلی مهمه تو انتقاد کردن اینه که برچسب نزنیم. پس من میتونم به همسرم بگم که عزیزم میشه بگی چی شد که خونه امروز نامرتبه؟ میتونم من بگم تو چقدر بی‌مسئولیت هستی، تو چقدر شلخته هستی. وقتی برچسب بزنم ناراحتی و خشم و داستانی که گفتیم پیش میاد. نکته دیگه که خیلی مهمه توی انتقاد کردن اینه که حواسمون باشه ما با انتقاد کردن به هر حال داریم میزان انرژی منفی به طرف مقابلمون میدیم. کلمات و جمله منفیه. ما که اونو تایید و تحسین نمی کنیم که خوشحال باشه، هپی باشه. پس میزانی از ناراحتی در اون ایجاد شده حتی زمانی که لحنمون رو مراقبش هستیم. حتما حواسمون باشه بعد از هر یک جمله یا یک کلمه انتقادی باید 3، 4 یا 5 تا جمله خوشایند یا تاییدی بگیم. پس اگه به همسرم یه روز اومدم بنا به علتی یک جمله انتقادی گفتم، باید اون روز یا طی 1-2 روزه بعدش حتما نوازش عاطفی داشته باشم یا یه جمله تایید احساسی، ابراز احساسی، خوشحالی، چیزی حتما نسبت بهش باید داشته باشم. من میخوام با توجه به مطالعات و تجربیاتم چند تا دیگه نشونه خطرناک رو بگم خدمتتون. با توجه به کیسایی که داشتم و منجر به جدایی یا طلاق شده، به ترتیب اولویت میگم نشونه های خطرناک رو از نظر خودم. یکی از مهمترین هاش نداشتن مهارت کنترل خشم تو زندگی زناشویی هست. خیلی از افراد هستن که فقط در برابر همسرشون بسیار عصبانی میشن و کنترل خشم ندارن. جاهای دیگه یا کمی عصبیان یا اصلاً عصبانیت ندارن و میتونن کنترل بکنن خشمشون رو. این افراد خیلی آسیب میزنن بدون اینکه خودشون بخوان. چون ما موقع عصبانیت انگار خودمون صحبت نمی کنیم. من به مراجعینم همیشه میگم هورمون کورتیزول شما داره صحبت میکنه. اینقدر سطح استرس و اضطراب بالا هست. کلماتی رو میگیم، جمله هایی رو میگیم که بسیار آسیب میزنه به روح و روان همسرمون. حالا شما فکر کنید که هفته 1 بار شما دعوا داشته باشید، ماه 1 بار یه دعوایی داشته باشید و تو عصبانیت جمله هایی رو بگید. قبول کنید که خیلی سخته که ما اون حرفا رو یا اون شخص رو بتونیم ببخشیم یا فراموش بکنیم. مورد دوم به ترتیب اولویت موضوع کاره. بعضی از ما خیلی، حالا خانوما یا آقایون، خیلی تمرکز داریم روی کارمون. من فکر میکنم باید یه اولویت بندی بکنیم، باید اولویت هامون رو تغییر بدیم. زیاد بودن کیسایی که فقط به خاطر اینکه خانوم یا آقا تمرکز زیادی روی کار داشته، ساعات طولانی کار انجام میداده، دیگه نمیتونسته حواسش به خانوادهش باشه یا به بچه‌هاش باشه و به خاطر کمبودهایی که تو رابطه عاطفی داشته، به خاطر تایم کمی که میذاشته، خانواده راضی نبودن، شاکی بودن و متاسفانه رابطه به جدایی منجر شد. علامت خطرناک دیگه ای که توی رابطه ها بهش باید توجه بشه رنجش هاست.
خیلی وقتا از هم دلخور میشیم، نه دلخوری های کوچیک روزانه. یه موضوعی هست که میدونیم همسرمون خیلی ناراحت شده بابت اون موضوع، بعد میگیم که حل میشه، زمان میخوره بهش، فراموش میکنه. اصلا اینطوری نیست. مخصوصا در مورد خانوما میتونم بگم، چون پردازش سیستم مغز ما خانوم ها با عواطف هستش، یعنی اولویت ما، فیلتر مغزی ما از عواطف رد میشه، همه مسائل و دیده میشه. پس توجه کنیم که باید در مورد دلخوری ها گفتگو صورت بگیره. البته گفتم فرقی هم نمیکنه خانم یا آقا، اگه دلخوری پیش میاد، موضوع مهمی هست، نگذاریم بهش زمان بخوره، باید راجبش صحبت بکنیم و حلش بکنیم. یه نشونه خطرناک دیگه تلفن‌های همراه هستن که خب تو سالهای گذشته این اتفاق بیشتر داره میفته. ما تایم زیادی رو با گوشی، آیپد، تبلت یا لپتاپمون داریم میگذرونیم. شاید به دلایل کار یا شغل آنلاینمون باشه، سرچ علمی، فان، سرگرمی، هر چیزی که هست، علاقمندیمون یا هر چیز دیگه ای. موضوع اینه که ما داریم تایم مشترکی که میتونیم یه اکتیویتی یا یه فعالیت مشترکی با همسرمون یا با بچه‌هامون داشته باشیم رو تو این فضا میگذاریم. پس اگه شما جزو کسایی هستید که تایم پیاده روی، ورزش، گفتگو، غذا خوردن، سر میز نشستن و یه شام یا نهار مشترک با هم دیگه خوردن، خرید مشترک کردن با هم دیگه، این تایم هاتون خیلی کمتر از تایمیه که توی گوشی یا حالا تبلت همراه به هر حال میگذرونید، یه علامت خطرناک تو رابطه شما هستش. موضوع دیگه فقط در مورد آقایون هستش. یه علامت خطرناک آقایونی که به نیازهای عاطفی خانومهاشون توجه نمی‌کنن. کم نبودن کیس هایی که فقط به این علت رابطهشون منجر به جدایی شده. ما خانوما برامون خیلی مهم هستش که بهمون ابراز علاقه بشه، به ما توجه بشه، دیده بشیم، نوازش عاطفی بشه. و آخرین نشونه‌ای که میتونه رابطه عاطفی رو منجر به طلاق بکنه، از نظر من بیکاری هستش. نداشتن شغل هستش. به علتهای متفاوتی اتفاق میافته. مثلا گاهی وقتا به خاطر اینکه ما املاکی داریم و میتونیم مثلا اجاره بهای اونها رو بگیریم، خب شغلی نداریم و درآمد ماهیانه ما تأمینه. گاهی وقتا و چیزی که من تو مراجعینم زیاد میبینم، به علت مهاجرت به کشورهایی هستش که به ما حقوق شهروندی میدن یا حقوق بیکاری خوبی میدن. در هر صورت ما نیاز نداریم که ماهانه فعالیتی داشته باشیم، یه شغل مشخصی داشته باشیم. وقتی تایم طولانی کنار همدیگه هستن زن و شوهر، احتمال اینکه میزان تعارضات بره بالا، تنش و درگیری و اختلاف نظرها زیاد بشه خیلی زیاده و این بیکاریه در اصل داره موضوع اختلافات ما میشه، به حدی که دیگه نمیتونن اونا رو حل بکنن و منجر به جدایی رابطه میشه. خب دوستان، متشکرم از اینکه ویدیو رو تا انتها مشاهده کردید. اگه ویدیو رو دوست داشتید لایک کنید. با لایک های شما این ویدیو به تعداد افراد بیشتری مشاهده میشه، شاید به درد اونا بخوره و برای اونا کاربردی باشه. اگه ویدیو رو دوست داشتید برای دوستاتون ارسال بکنید. و اینکه من ابتدای ویدیو هم گفتم میخوام از این به بعد از سوالهای شما ویدیو درست بکنم و تولید محتوا داشته باشم، پس لطفاً پایین این ویدیو حتما کامنت بذارید. میدونید که کامنت ها رو خودم میخونم و جواب میدم. اگر کانال رو تا امروز سابسکرایب نکردید سابسکرایب بکنید. پیج روانشناسی همراز رو هم میذارم پایین، حتما لینکش رو میتونید توی پیج اینستاگرام هم ما رو دنبال بکنید. مراقب خودتون باشید، مراقب نشونه های خطرناک رابطتون باشید. خدا نگهدار.